أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. همونطور که خبر هستین ای ماه ولادت است، ماه خوشی است، ماه آمادگی است برای ماه مبارک رمضان. ولادت ها زیاد است. ولادت امام حسین علیه السلام دیروز بود، ولادت حضرت ابوالفضل عباس علیه السلام امروز و باز ولادت امام سجاد علیه السلام فردا هست. ای ولادت ها را خدمت امام زمان علیه السلام، خدمت شما عزیزان، جوان ها، برادرها تبریک پیش منم. وقتی که انسان شخصیت از این بزرگوار را، خصوصا حضرت ابوالفضل عباس علیه السلام را توغ منه، واقعا انسان حیران مونه که ای چی هستی بوده. یکی از سیره ازی که ما میتونه سیره ازی درس بگیری، او خط بطلان بر طایفه پرستی، خط بطلان بر قبیله پرستی بوده. در حادثه عاشورا ای بزرگوار را وقتی که متوغ منی علمدار حسین را که در شبهای محرم، یکی از شبهای محرم بوده، ما دقیق دیاد منیه، لیکن داستان و واقعه ایه که شمر لعنت الله علیه مایا گیری حضرت ابوالفضل عباس و امام حسین علیه السلام را موگه که مو میخواهی که حضرت عباس گفت و شنید کنی. حضرت عباس علیه السلام وقتی مور شمر موگه که مینگر نمگه چی بره چی هم ده، شمر لعنت الله علیه موگه که تو نسبت از مادر خو نسبت که از مو یک نسبت داری، طایفه از موستی، قبیله از موستی. اگر تو امام حسین علیه السلام را ایله بدی، مو از عبیدالله ابن زیاد و یا یزید لعنت الله علیه ما امان نامه میگرم. حضرت عباس علیه السلام بسیار در جلال مایه و حضرت شمر ملعون را لعنت مونه و از اینجی ای را رئیمونه نامراد و ناشاد. ای داستان انسان را ای درس میده که امروز من معاشره ازمو که یک بلایی و یک آفتی که معاشره ازمو را گرفته، او طایفه پرستی است، او قبیله پرستی است. ما دیاد می یک زمان که در امام بارگاه اعلان مشود که فلان مومن فوت کده، هیچ وقت هم طایفه شکی دیزینگیه، هیچ وقت طایفه شکی مسکه یا رزگانیه فلان گفته نمشد. از مومنین گزارش مشنه که دزی تشییع جنازه شرکت کنه، ای جملات گفته مشد. لیکن متاسفانه از مدتی ای آفتی حتی دامنگیری امزو میت های ازمو، مردخانه های ازمو حتی شده. عرسیار خطو بیل، خوشیار تو خو بیل. مسائل سیاسی که طایفه ها از خود خو اثرات داره، تاثیرات داره، اونها در جای خو کچی منفی اثرات داره. اگر یگو فردی که دمنی الیکشن، یگو فردی که اصلاح است، صالح انسان است، اگر او بعض از طایفه ها را او را بعض طایفه ها حمایت نکنه، شاید برده نتنه. لذا یک بلای دمنی معاشره ازمو در صورت طایفه پرستی امده که مشکلات منی سوسایتی ازمو ایجاد کرده راییه که مطرف از این چیز باید توجه بدیم. عزیزان من، برادران من، باید مو شما از قوم پرستی، از طایفه پرستی بال باید برشونیم. کربلا مور درس میده، حادثه عاشورا مور درس میده که منی زی حادثه عاشورا افرادهای آمدن شامل شدن و جام شهادت نوش کردن و زیر پرچم امام حسین علیه السلام که از طایفه بنی هاشم بود، لیکن بنابر بنی هاشم بودن امام حسین علیه السلام که امام حسین در سرزمین کربلا سات ندادن، بلکه به عنوان نایب پروردگار عالم، به عنوان ازی که امام حسین علیه السلام یک انسان کامل بود
یک انسان والا بود، یک انسانی بود که میخواست اقدارهای انسانی را در منی معاشره یا منی امت رسول خدا اپلای کنه و او اقدارهایی که رسول خدا او را زنده کرده بود منی جاهل عربها و در او نابود شده رایی بود از طریق یزید و عبیدالله ابن زیاد و شمر و عمر سعد ولی انسانها. امام حسین علیه السلام میخواست او را زنده کنه. ای افرادها که امات که امام حسین ساعت داد در حقیقت ای اقدارها را ساعت داد، ای اقدارهای انسانی را ساعت داد، ای اقدارهای اخلاقی را ساعت داد. آگاه بودن که مو کی را در او پیروی مونی، نه ای که ای از قبیله بنی هاشم است. متاسفانه در امروز در معاشره ازمو حتی مذهبی ها را که مو توغمونی، حتی بعضی از مذهبی ها را توغمونی در امزی طایفگی گرفتار هسته. نه فقط مذهبی ها که بگی بعضی در از طایفه های مثلا دامردو یا مثلا دیزینگیو یا جاغوریو یا فلان فلان گرفتار هسته، بلکه بعضی از سادات را مومین گرنی که درسته که در روایات در سلسله احترام سادات روایات هم ده، لیکن ازانی من معیار در نزد قرآن ان اکرمکم عند الله اتقاکم و متاسفانه بعضی از سادات را انسان بعضی سادات را میگرنه که سادات پرستی را شروع مونه و هر جایی که مسئله سعید بود اونجی اونها مشکلات ایجاد مونه. لذا مو باید پیروکار امام حسین علیه السلام هستی. مو اگر پیروکار حضرت ابوالفضل عباس علیه السلام هستی، مو آگاه باشی که قمر بنی هاشم علمدار حسین که امام حسین اگر سات داد به خاطر ازی که امام حسین نایب برحق زو در روی زمین بود، نایب برحق رسول خدا در روی زمین بود، انسان کامل بود، میخواست انسانها را ببره به طرف کمال، به طرف تقوا کسته ببره. لذا از این خاطر ما گرفتم سوچ کردم که موضوع قوم پرستی را در خدمت شما عزیزان کاملا از ابتدا باید مو ریشه یابی کنی و مبنایی کسته بیس کنی. امروز چون که ولادت حضرت ابوالفضل عباس بود، از این سلسله هم ما میخواستم نکات و فضیلت از بزرگوار را بیان کنم و سوچ کردم که امی مسئله را میتونیم که قوم پرستی ربط بدی تا متوجه شونی که مو راه راستی از مو صراط مستقیم از مو اهل بیت است، جدایی از قوم پرستی، جدایی از قبیله پرستی، جدایی از طایفه پرستی، جدایی از سردار مردار و غیره. مو باید بوری به طرف اهل بیت علیهم الصلاة والسلام. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.